سلام میکنم به دوستان عزیز. علی ای آر 1385 هستم. بچه ها امروز اومدیم با پارت سوم ولاگ شیراز. قراره با بریم باغ ارم، درسته؟ بله درسته. یه سلام هم بده بچه ها. درود عزیزان. ماشاءالله هم یه سلام بده. سلام. خب بچه ها همونجوری که تو دو تا پارت قبلی دیدین، من با خانوادم اومدم شیراز. بعدم رفتیم 3 شاعر ایرانی رو دیدیم، همون خواجه کرمانی و حافظ شیرازی و سعدی شیرازی و الانم قراره بریم باغ ارم. الان ما در واقع همون عصر روز دومیم الان، یعنی پارت قبلی که وسط ظهر تموم شد الان عصرشه. ساعت الان 6 دیگه، درسته؟ بله. ساعت 6. بچه بریم اسنپ بگیریم، بعدم بریم به سمت باغ ارم دیگه. اینجایی که میبینین ورودی همین باغ ارم هستش. رفتیم بلیط رو گرفتیم، بعدم وارد باغ ارم شدیم. وقتی وارد شدیم اول باغ اطلاعاتی در مورد گیاها و درختایی که اونجا وجود داشتن روی تابلو گذاشته بودن. بغل تابلو راهنما یه نخلی وجود داشت که اسمش نخل پنجه‌ای بود. خب بچه‌ها همونجوری که دیدین ما وارد باغ ارم شدیم. اینجا موزه گیاهشناسیشه دیگه. اینجا اینجا موزه گیاهشناسیشه. همونجوری که دیدین اون جلوی فکر کنم درختای نخل بودن. اونجا هم درخت نخل داشت، براتون فیلم گرفتم. اینجا من یه درخت نخل دیگه هم اینجا هست، براتون الان فیلم میگیرم. این درختم نخل زینتیه. خب بچه‌ها همونجوری که دارین میبینی اینجا اصلا نوری نیست. این بهتر بود روز میومدیم. اصلا زیاد نگاه کنید، اصلا گیاها زیاد این پایین معلوم نیستن، اصلا شما نمیبینید. یه کوچولو معلومه الان زرشک سرخه این. خب بعد زیاد گیاهاش مشخص نیست. حالا من اگه هر جاش که روشن باشه براتون میگیرم. بعدش میریم اینجا یه کنار این بغل یه موزه هست، میریم اونجا. خب بچه‌ها من براتون فلاش دوربین رو روشن کردم، بهتر شده انگار. این الان گیاه، الان این گیاه فکر کنم عناب، نمیدونم درخت گیاه، فکر کنم درخت عناب. این یکی هم که ندیدین داشتم از روبرو بهتون نشون میدم. اینم چیزه، چرا معلوم هیچی نزده. ای بابا این که هیچی نزده، تابلوش خالی بود. سوتی دادم. بذار اینو بهتون نشون بدم. این همونی که بود بهتون نشون دادم، زرشک سرخ. اینو نگاه کنید، دیدین بچه‌ها؟ اینم یه زرشک سرخ دیگه است. اونورم که دیدین دیگه کوچیک‌ترش، این بزرگترشه. خب بچه‌ها این درختی هم که می‌بینید درخت سکویاس، فکر کنم تو عربی 11 من بود اسم درختش اگه اشتباه نکنم. خب بچه‌ها این موزه گیاهشناسیش زیاد معلوم نبود. اگه خواستیم بیاین حتما روز بیاین که همه چی بتونین راحت ببینین. خیلی تاریک بود، بعضی‌ها تونستم بگیرم. الان میریم عمارت توش موزه هست، بریم اونجا. اینم بهتون بگم که این عمارت در دوره قاجاریه ساخته شده. خب دوستان ما فهمیدیم که دارن اینجا رو رنگامیزی میکنن و فکر کنم موزه‌ش هم به خاطر همین تعطیل بود. خب بچه‌ها این موزه‌ش هم به خاطر رنگامیزی تعطیل بود. حالا من نمیدونم، بلاگه به نظرم یه خورده بد شد. حالا نه دیگه، زمانش هم فکر کنم کم بشه، فکر کنم بچه 8 دقیقه بشه. حالا الان استاپ میگیم دوره برمیگردیم هتل، بریم هتل من یکم صحبت کنم. 2000 years later. بچه‌ها یه شب براتون تا حالا از اینجا ویدیو نگرفته بودم، یه ویدیو براتون بگیرم. این بغلش کافه است، اگه نمیدونستین این بغل یه کافه است، بغل رستوران. خب بچه‌ها ما بالاخره رسیدیم به اتاقمون. بهتونم هم پارت اول نشون داده بودم اتاقمون رو، چراغ روشن کردن. حالا خوب دیده نمیشه درش. پارت اول همه اینا رو نشون دادم. بچه بشینم اینجا. خب بچه ها همونجور که دیدین ما امشب از باغ ارم دیدن کردیم. حالا باغ قشنگی بود ولی توی شب دید نداشت.
اگه خواستین حتما بریم باغ ارم، بهتر روز برین که باغ گیاه شناسیشو درست ببینین، چون یه سری گیاه تو یه جای تاریک هستن، اصلا اونجا هم چراغ نیست، نمیتونین ببینین. خب بچه به آخره ویدیو میرسیم. اگر از ویدیو خوشتون اومده لایک و سابسکرایب یادتون نره. همینطور در قسمت توضیحات لینک سرور دیسکورد هم هست که میتونین جوینش بشین، همینطور لینک کانال توییچ هم هست که میتونین فالوش کنید، همینطور لینک پیج اینستاگرام هست که اونم میتونید فالو کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار. خداحافظ بچه‌ها.